میخوام توی چند تا ویدیو در مورد اصول معماری نرم افزار صحبت کنم. اما قبل از اینکه برم سراغ اصول معماری نرم افزار، تو این ویدیو میخوام بگم اصولا معماری چیه، به چه دردی میخوره و اگه درست انجام ندیم چه اتفاقی میفته. بریم ببینیم، با من همراه باشید. معماری نرم افزار چیه؟ طراحی نرم افزار چیه؟ موقعی که کلمه معماری رو میشنویم شاید بیشتر ساختمون و پل و اینجور چیزای عمرانی به ذهنمون بیاد و خب بی ربط هم نیست. معماری یعنی من یه نقشه آماده کنم برای اون چیزی که میخوام بهش برسم. موقعی که نرم افزار میخوام هم من یه سری خواسته ها دارم، یه سری requirement دارم و میخوام یه طرحی داشته باشم که اون طرح این خواسته های من رو جواب بده یا از خواسته ها من رو به یک جوابی برسونه که این نیازمندی های من رو جواب میدن. پس معماری تو نرم افزار هم مشابه اون معماری که توی مثلا مهندسی عمران داریم، طرح و نقشه من رو برای رسیدن به جواب مشخص میکنه. طرح و نقشه برای چی؟ برای اینکه موقعی که میخوام توسعه بدم نرم افزارم رو هزینه کمتری بکنم. طرح و نقشه برای اینکه موقعی که میخوام نرم افزار رو از صفر برسونم به بازار با سرعت بیشتری این کار رو انجام بدم. طرح و نقشه برای اینکه بعدن که نرم افزار من به بازار رسید با هزینه کمتری نگهداریش کنم. و طرح و نقشه برای اینکه بعد که این محصول من به بازار رسید و قابلیت‌های جدیدی نیاز داشت با هزینه کمتری قابلیت‌های جدید به محصولم اضافه کنم. یه چیزی که شاید تو مهندسی نرم افزار داشته باشیم و مثلا توی عمران نداریم، تغییر کردن یا عوض شدن ریکوایرمنت ها یا خواسته ها به مرور زمان هست. چطوری؟ شما یه ساختمون رو که طراحی می‌کنی میسازی، اگه مثلا 10 طبقه است و شما برای 10 طبقه ساختی، بعد دیگه کسی نمیتونه بیاد بگه این ساختمون 10 طبقه تو حالا بکن 20 طبقه، من بیشتر نیاز دارم، مثلا اقبال عمومی زیاد شد به این برجی که ما ساختیم، بیا 20 طبقهش کنیم. دیگه همچین چیزی توی مهندسی عمران امکان پذیر نیست. شما باید از اون اول برآورد می‌کردی و برای اون پی میریختی، برای اون ستونات رو طراحی می‌کردی و. ولی در نرم افزار به علت اینکه تغییرات راحت تره، یه مدل چنجی داریم که جاهای دیگه نداریم و این تغییرات ممکنه به تو بیاد بگه که تو اینو داشتی، حالا بیا اینا رو هم اضافه کن. یه دفعه می‌بینی اصلا یه چیز دیگه برات ایجاد میکنه، حالا نه به این شدت، ولی به هر حال اون ایستایی مهندسی عمران رو نداره. یعنی خیلی تغییرات زیادتری ممکنه به شما بعداً بگن اضافه کن به این محصولت، به این سیستمت، که در نتیجه باید توی طراحی اولیت یه چیزایی رو در نظر بگیری. ما نمیدونیم از قبل و نمیتونیم همه چی رو در نظر بگیریم، بلکه قطعا اوور دیزاین میشه، ولی باید یه چیزایی در نظر بگیرم. در واقع یه قسمت از معماری نرم افزار یا طراحی نرم افزار مدیریت چنج، نحوه مدیریت تغییرات در آینده محصول. اگه طراحی نکنم چی میشه؟ از همین اول شروع میکنم آهسته آهسته تیکایی رو که فکر میکنیم مینویسیم و میریم جلو دیگه. حالا چه طراحی نیاز داره؟ اگه این کارو بکنید به مرور زمان بهره‌وریتون صفر میشه. یعنی چی؟ یعنی اینکه به مرور زمان انقدر پیچیدگی توی سیستمم ایجاد میشه که هزینه مدیریت کردن پیچیدگی سیستم به مراتب بیشتر از هزینه اضافه کردن یک فیچر، یک قابلیت جدید میشه. یعنی اگر من در اون ابتدای کار برای اضافه کردن یک قابلیت جدید X واحد هزینه میکردم، بعد از 2 سال، بعد از چند ماه باید 10x یا 100x هزینه کنم تا یه قابلیت مشابه به سیستمم اضافه کنم. چرا؟ چون پیچیدگی سیستمم منو تو خودش غرق میکنه. پیچیدگی یعنی چی؟ یعنی در همتنیدگی قسمت‌های مختلف این سیستم به شکلی که من رو کند میکنه، به شکلی که لازم نبوده، ضروری نبوده و فقط توسعه نرم افزار من رو کند میکنه. و در نهایت اگر شما طراحی نکنید
به مرور خواهید دید که هزینه نگهداری و توسعه نرم افزارتون به صورت نجومی افزایش پیدا میکنه. بعضیا میگن که بذار فعلا بزنیم یه چیزی برسونیم به بازار، بعداً تمیزش میکنیم. بعداً که رسید به بازار برمیگردم تمیزش میکنم. چند تا نکته رو باید بدونید. یکی این که کد کثیف از همون ماه اول کندتون میکنه. یعنی نه اینکه فکر کنید که من یه سال کد بزنم برسم به بازار بعد تمیزش میکنم استفاده کردم. کدی که طراحی نداره، معماری خوبی نداره، از همون ماه اول شما رو کند میکنه به نسبت کدی که یک نرم افزاری که معماری اصولی داشته باشه. چطوری کندتون میکنه؟ قسمت‌های مختلفی که میتونن از همدیگه مستقل به صورت مستقل دیزاین بشن و پیاده سازی بشن و کار کنن، اگر طراحی نکنید اینها رو میاد به همدیگه دیپند میکنید، به همدیگه وابسته میکنید. اگه توی یک شرکتی میشنوید که یک کاری میخوان بکنن، میشنوید که فلان قسمت آماده نشده و کار من وابسته به اونه، منتظرم تا فلانی کارشو انجام بده بعد من شروع کنم، این نشونه اینه که معماری نرم افزار درستی انجام نشده. پس شما رو وابسته میکنه وقتی که معماری انجام نمیدید، وقتی که طراحی درستی انجام نمیدید، قسمت‌های مختلف سیستم رو که لزوما نباید وابسته باشن وابسته به همدیگه میکنه و باعث میشه که شما نتونید موازی با هم کار انجام بدید. تیم نتونه موازی با هم کار انجام بره و پیش بره. در نتیجه از همون ابتدا شما رو کند میکنه. قسمت هایی که میگم از همدیگه مستقل باید توسعه داده بشن، معنیش این نیست که با همدیگه ارتباط ندارن. چرا؟ با همدیگه ارتباط دارن، صحبت میکنن، ولی میتونن از همدیگه مستقل باشن. چطوری؟ یک کدی که طراحی میشه و معماری خوبی داره ماژولاره، یعنی قسمت های مشخصی داره که کار مشخصی انجام میدن. این قسمت‌های مشخص یا که به عنوان یه ماژول ازش مثلا نام میبریم، گرچه با هم دیگه صحبت میکنند ولی وابسته به تکمیل همدیگه نیستند. وابستگیشون با یک قراردادی تعریف میشه که ما توی معماریمون تعریف کردیم. یعنی این کامپوننت، این ماژول، ورودی خروجیاش با یک قراردادی توی طراحی مشخص شده و من موقعی که به اون قرارداد متعهد بمونم، بدون اینکه نیاز باشه منتظر اون قسمت‌های دیگه‌ای که باشون قرار صحبت کنم بمونم تا اونا تکمیل شن و بعد من روی اونا کار کنم، من به قرارداد متعهد میمونم، با همدیگه پیش میریم و در نهایت که همه کامل شدن، چون همه به یک قرارداد متعهد موندیم، خواهیم تونست با همدیگه صحبت کنیم و بنابراین دیپندنسی اجزای سیستم از همدیگه رفع میشه و به یک قراردادی متعهد میشن و این باعث میشه که ما بتونیم موازی هم کار رو توسعه بدیم. قطعا منظور این نیست که مثلا بعضی از مدیرا فکر میکنن که اگر من یک کاری رو تو 10 روز انجام بدم 10 تا دیولپر بذارم یه روز انجام میشه. قطعا این منظورمون نیست، ولی یک طراحی خوب باعث میشه که شما بتونید سریعتر پیش برید. دیپندنسی های غیر ضروری رو از نرم افزار ما حذف میکنه و باعث میشه که ما سریعتر در همین ابتدای کار سریعتر پیش بریم. یه علت دیگه ای که شما بعضیا میگن که اول پیش بریم و بعد میایم تمیز میکنیم و همچین اتفاقی نمیفته، اینه که کدی که شما ارائهش میدی به بازار دائم مجبوری، هیچ وقت نمیمونه اون کد بی کار بمونه که شما بخوای بری حالا از نو بنویسی این رو یا وقت کنی که ترتمیزش کنی. مدام باید فیچر جدید، قابلیت جدید به این سیستم اضافه کنی و وقت اینو نخواهی داشت که بیای از اول بنویسی. یعنی اگه یه تیمی رو بذاری از اول بنویسن، همیشه اون تیم از اون نرم افزار شما عقب خواهد بود. هیچ موقع به هم دیگه نمیرسن اینا. این تجربه‌ایه که بارها اتفاق افتاده. این تجربه‌ای که ما یک کاری رو انجام بدیم و بعد بیایم دو مرتبه از نو خوبش کنیم، بارها آدمای مختلف تو شرکت‌های مختلف تو شرکت‌های بزرگ انجامش دادن و شکست خوردن. شما باید از همون ابتدا کدتون رو درست بنویسید، طراحی خوبی داشته باشید و در طول روند بعد از لانچ کردن و بعد از به بازار رسیدن کدتون هم باید همون کد رو دائم بهبود بدید، تمیزش کنید و برید جلو. نمیتونید برگردید از اول. اما به اعتقاد من معماری نرم افزار یک هنره. یعنی چی؟ یعنی اینکه ما یه سری اصول طراحی و معماری نرم افزار داریم. این اصول رو من اینجا میگم
و تو کتابای دیگه هم هست، تو ویکی‌پدیا هست، جای مختلف هست. اصول رو باید بدونیم. اصول معماری نرم افزار خوب رو، اصول طراحی نرم افزار رو باید بدونیم، لازمه. ولی دونستن اصول باعث نمیشه شما یک نرم افزار خوب طراحی کنید. دونستن اصول لازمه ولی باعث اینکه شما طراح خوبی بشین نیست. طراح خوب شدن یک پروسه هست که احتیاج به مداومت، ممارست و تجربه داره. یعنی شما باید تلاش کنید، همواره تلاش کنید که اصول طراحی نرم افزار رو تو هر نرم افزاری که میخواید پیاده کنید انجام بدید، رعایت کنید و به مرور زمان که به تجربتون اضافه میشه قابلیت‌های شما افزایش پیدا میکنه و میتونید هر دفعه معماری بهتری ارائه بدید. به این معنا یک هنره، مثل نقاشی کشیدن، مثل آهنگسازی کردن. یک نقاش باید اصول نقاشی رو بلد باشه. باید نحوه کار با قلم، نحوه رنگ‌ها، ترکیب کردن رنگ‌ها و سایه‌ها، پرسپکتیو، خیلی اصول نقاشی رو باید بدونه. ولی دونستن اصول نقاشی به تنهایی باعث نمیشه یک نقاش هنرمند خیلی خوبی بشه. هنر یه چیزیه که از یه جای دیگه میجوشه، با تمرین، با ممارست، با داشتن خلاقیت، یه خلق اتفاق میفته. موقعی که نقاش یک نقاشی زیبایی میکشه، یه خلق اتفاق میفته. موقعی که طراح نرم افزار یک معماری طراحی میکنه که نیازهای ما رو، که اول گفتیم نیازهای ما رو به بهترین شکل قراره برآورده کنه، پاسخ بده، یه خلق اتفاق میفته. به همین معنا یعنی فقط رعایت اصول نیست، یک هنر اتفاق میفته این وسط. و با همون آنالوژی که یک هنره میتونیم بگیم که پس یک چیز واحد هم نخواهد بود. یعنی ما نمیتونیم بگیم یک طراحی لزوما، اگر یک سری ریکوایرمنت من بذارم جلوی شما و بخوایم به یک جواب برسیم، یک طراحی مشخص جوابه و هر طراحی دیگه جواب نیست. نه، اینطوری نمیتونیم بگیم. از اونجا که یک هنر هست، به هر معمار نرم افزاری شما این در واقع ریکوایرمنت ها رو بدید و نرم افزار بخواید، ممکنه به یک طراحی به شما ارائه بده که حالا یک سری خوبی‌ها داره، بدی‌ها داره، مثل هر چیز دیگه، و ریکوایرمنت های شما رو جواب بده. و مثل هر چیز دیگه یک طیف هم هست. یعنی یه نفر ممکنه خیلی طراح خوبی باشه، یه نفر ممکنه طراح آدم تازه کاری باشه و اینها جواب‌های متفاوتی به شما میدن و به مرور زمان با پشت کار، با اون خلاقیتی که دارید، با افزایش دانش فنی و تکنیکالمون میتونیم طراحای بهتری بشیم. من میخوام چیکار کنم؟ من میخوام از اون ابتدا که گفتم که حالا معماری نرم افزار چیه، حالا میخوام بگم که میخوام اینجا چیکار کنیم. میخوام این اصول معماری نرم افزار رو یه بار مرور کنم، ولی خب اینا پس کافی نبود، کافی نیست. میخوام سعی کنم تو چند تا مثال ساده این ریکوایرمنت ها، این الزامات طراحی نرم افزار رو، طراحی خوب رو رعایت کنم و به شما نشون بدم که چه شکلی توی طراحی ما باید این اصول و قواعد رو رعایت کنیم. قطعا من هم معلوم نیست این سر طیفم، یعنی اون نه خیلی تازه کارم، نه خیلی تاپم، این وسطای جایی هستم. ممکنه بعضی از شما بهتر از من انجام بدید، بعضیا نه، ولی من تلاش میکنم که این تجربه رو به شما انتقال بدم و شما هم برای من پاسخ بذارید که ببینیم که نظرتون چیه و چی فکر میکنید. پس با من با ویدیوهای بعدی همراه باشید.